رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود کسی که دهه محرم رو روزه میگیرد 1 سال گناهش را الله چه میکنه؟ معاف میکنه. 1 سال گناهش را معاف میکنه. پس کاری که مسلمان در دهه محرم باید بکنه، رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید، حدیث 1163 در بخاری است. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود افضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم. ای امت من، بدانید که بهترین روزه و افضلترین روزه بعد از رمضان، بعد از روزه ماه مبارک رمضان، روزه گرفتن در دهه محرم است. بگو یک بار الله اکبر. این یک چانس دیگر برای اونهایی که توبه نکردن. این یک وقت طلایی دیگری برای اونهایی که هنوز توبه نکردن، هنوز میخواهند که گناه 1 سالشان پاک شود. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید، حدیث امام ترمذی است، رقم حدیث 752 است. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود صیام یوم عاشورا، روزه گرفتن دهه محرم، اینی احتسب علی الله ان یکفر السنه التي قبله. من گمان دارم و باور دارم کسی که 1 روز دهه محرم را روزه بگیرد، فضیلتش این اندازه هست که الله رب العزت و الجلال 1 سال گناهی که قبلا انجام داده همه را پاک می‌کنه. 1 سال گناهی که انجام داده، اگر 1 روز دهه محرم را روزه بگیرد، سر 1 روز با صحبت میکنیم که آیا 1 روز است یا 2 روز. اگر روزه بگیرد دهه محرم را، رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید من گمان دارم و باور دارم که حضرت حق سبحانه و تعالی گناه 1 سال قبل این بنده را همه ایشان را مورد مغفرت و بخشش قرار میدهد. شاید عزیزان من بگوید که جناب مولانا هوا خیلی گرم است، 12-13 ساعت است، ما چطور بتانیم که دهه محرم یا 9 محرم را روزه بگیریم؟ عزیزان من، اون آیه‌ای که در آغاز خدمت شما تلاوت شد، بسم الله الرحمن الرحیم، سابقوا الى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض. سابقوا، از همدیگر سبقت بجوییم، بشتابیم، سرعت بکنیم، مسابقه بدهیم به سوی بخشش از جانب پروردگار خویش، مسابقه بدهیم به سوی مغفرت پروردگار خویش و به سوی جنتی که الله میفرماید عرضها که عرض السماء والارض، پهنایی جنت به اندازه پهنایی زمین و آسمان است. الله این را به کسی وعده داده که ایمان به الله و به رسول الله صلی الله علیه و سلم. پس عزیز من، آیا جنت بهایش به اندازه 12 ساعت و 13 ساعت تکلیف من و تو نمی‌ارزد؟ آیا جنتی که اون همه زیبایی، حوران جنت، قصرهای جنت، از همه بالاتر دیدار حضرت حق سبحانه و تعالی و در ردیف این نعمت بزرگ همنشینی با کسی که تمام روز ملاقاتش را آرزو میکنی، در تمام روز مشتاق دیدارش هستی، در تمام روز مشتاق دیدارش هستی. همنشینی رسول الله صلی الله علیه و سلم، این در کجا برای مسلمان مهیا می شود؟ در جنت. آیا جنتی که با این بهای بلند است، جنتی که با این ارزش است، جنتی که این اندازه قیمت دارد، آیا 12 ساعت و 13 ساعت گرسنگی و تشنگی من و تو را ارزش ندارد؟ تکبیر! الله اکبر! اگر یک معشوقه از عاشق خود طلب بکند که 1 روز برای من روزه بگیر، این کار را میکند، این کار را میکند، حتی جان برایش میدهد، شب نخواب، شب نمیخوابد، تمام پولت را به من بده، کل زندگیش را برایش میدهد، حتی نوشته میکند تو بهتر از جان من هستی، جان من فدای تو.
پس آیا الله ارزش این را ندارد؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم ارزش این را ندارد؟ دارد. حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه میفرماید که رسول صلی الله علیه و سلم، این هم حدیث امام بخاری هست، رقم حدیث اگر من اشتباه نکنم 1133 در بخاری هست. حضرت عبدالله ابن عباس میگوید که رسول صلی الله علیه و سلم، من خطا کردم، حدیث امام ابو داود است 2445. رسول الله صلی الله علیه و سلم دهه محرم را روزه گرفتند. حضرت عبدالله ابن عباس میگوید با ما هم امر فرمودن که روزه بگیریم، ما هم روزه گرفتیم. بعدش گفتیم یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، اینجا را خوب دقت کن جوان من، نکته‌ای دارم در اینجا، خوب دقت بکن. گفتیم یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، شما دهه محرم رو روزه گرفتین، با ما هم امر فرمودین که روزه بگیریم، ما هم روزه گرفتیم، اما یهود مدینه هم این روز رو روزه میگیرن، نصارا هم این روز رو تعظیم میکنن. رسول الله صلی الله علیه و سلم عرض کرد فإن كان العام المقبل، وقتی که سال که می آید پیش رو، اگر من زنده بودم، رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود سالی که می آید اگر من زنده بودم، روز 9 و روز 10 هر دوتا رو روزه میگیرم. رسول الله صلی الله علیه و سلم نفرت داشت از یهود. جوان من خوب دقت بکن، یهود و نصارایی که 2-3 روز پیش تو خبر داری در صفحات مجازی دیدی که او طیاره خود را بالا میکند، تو باید بیدار شدی. من تو ای جوان، من قبلا هم گفتم امروز جوان تمام رنگ و زرق و برق خود را از میسی میگیرد. در میدان فوتبال در افغانستان جوان امروز قیافه خود را قیافه میسی و رونالدو ساخته. ای عزیز من، پیامبر محبوب تو، ای عزیز من، اون کسی که امید شفاعتش را داری، ای عزیز من، اون کسی که در روز قیامت زیر بیرقش استاده میشوی، ای کسی که آرزوی هم نشینی با رسول الله صلی الله علیه و سلم را داری. پیامبر از یهود و نصارا نفرت داشت، چگونه با او دوستی میکنه؟ تکبیر! الله اکبر! آیا میزند؟ آیا میزیبد که خواهر مسلمان برود از صفحات مجازی لباس از یهود و نصارا بگیرد و تقلید بکند؟ آیا میزیبد که جوان مسلمان برود قیافه خود را مثل قیافه یهود و نصارا بسازد؟ آیا با مسلمان میزیبد که زندگی خود را مثل زندگی یهود و نصارا بسازد؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود اگر من زنده بودم سال دیگر روز 9 و 10 را میگیرم، به خاطر که من نمیخواهم عمل من موافقت بکند، همرنگی بکند، شباهت پیدا بکند به یهود. الله در قرآن میگه لتجدن اشد الناس عداوة للذین آمنوا اليهود. ای مؤمنان، قرآن میگه سختترین دشمن مسلمان، بزرگترین دشمن مسلمان در کره زمین یهود است. امروز مسلمان رفته از میسی رنگ میگیرد. امروز مسلمان رفته پابجی بازی میکند که یهود ساخته، پابجی بازی میکند که برای توحید و تحقیر اسلام ساخته شده، لدوی بازی میکند که برای تحقیر و توهین اسلام ساخته شده، لدوی بازی میکند که بر رسول الله صلی الله علیه و سلم توهین شده است. پیامبر فرمود من لعب بالناس فقد عصى الله و رسوله. کسی که پابجی بازی میکند، کرامبول بازی میکند، نافرمانی الله را کرده، نافرمانی رسول الله را کرده است. امروز جوان راحت این کار را انجام میدهد. پس جوان عزیز من، ببین در رسول صلی الله علیه و سلم، به محبوبت ببین آیا حق دارد این یهود بدبخت، این نصارایی که این کشور ستم دیده من تو، این کشوری که هیچ چیز از لحاظ مادی ما نداریم، در اسباب هیچ چیز ما نساختیم، ولی این ملت آنقدر ملت با غیرت است، آنقدر ملت با شهامت است، آنقدر ملت با جذبه و با محبت است نسبت به دین خودشان که با دست خالی 3 تا ابرقدرت دنیا را شکستند. روس را پوزش به خاک ما دیدیم، انگلستان را پوزش به خاک ما دیدیم، همین آمریکایی که شکست خورد
و همین آمریکایی که بدبخت شد و همین آمریکایی که به شکست از این کشور برآمد، من قبلا هم گفتم آخرین پیام، آخرین تحفه‌ای که از این کشور بود 11 دانه جنازه کثیف خود را به آمریکا انتقال داد. امروز باز با بهانه‌های مختلف آهسته آهسته رخنه پیدا کرده، آهسته آهسته وارد این کشور شده. امروز باز با راکت کابل و منیتو را راکت باران می‌کند با بهانه‌های مختلف. عزیز من، این ترفند یهود را باید بدانید. تواضع‌های دشمن مکر صیادی بود بیدل، که خم رفتن صیاد بهر قتل مرغان است. تواضع‌های دشمن مکر صیادی بود بیدل، که خم رفتن صیاد بهر قتل مرغان است. و تواضع یهود و نصارا به این اعلاناتشان، به این که میگویند ما بشر دوست هستیم، ما مسلمان دوست هستیم، ما مسلمان‌های افغانستان را دوست داریم، نه مسلمان. رسول الله صلی الله علیه و سلم اعلان میکند که یهود و نصارا دشمن من است. الله رب العزت و الجلال اعلان میکند فلن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. یهود و نصارا راضی نمیشود از شما تا زمانی که شما را بیدین نگرداند و به دین خودشان داخل نگرداند. راضی نمیشود یهود و نصارا از مسلمان تا زمانی که مسلمان را بیدین نگرداند. پس عزیز من برمیگردم به اون قضیه اول. بنابراین رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود که اگر من زنده ماندم سال دیگر که آمد روز نهم و دهم محرم روزه میگیرم، اما تا سال دیگر رسول الله صلی الله علیه و سلم در این دنیا نبوده. از این دنیای فانی رخت سفر بسته کردن و از این دنیای فانی رفتن. بنابراین عزیز من، آرزوی نبی ما، آرزوی محبوب ما رسول الله صلی الله علیه و سلم این بود که اگر من تا سال دیگر زنده ماندم روز نهم و دهم محرم را چی میگیرم؟ روزه میگیرم. ای عاشقان رسول الله صلی الله علیه و سلم، ای محبان محمد امین صلی الله علیه و سلم، دوست نداریم که آرزوی رسول الله را پورا بگردانیم؟ پس اگر دوست داری نهم محرم و دهم محرم را روزه میگیریم من تو دست بلند عزیزان من. اگر تو تکلیف شدی، اگر تو رنج شدی، اگر تو درد کشیدی، این را بدانی که یک کس را راضی کرده کی است؟ الله. و دوم کی است؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم. روز قیامت با پیامبر محبوب خود بگو یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، تو آرزو کردی که اگر تا سال دیگر زنده بودم نهم و دهم را من روزه میگیرم. من این کار را کردم یا رسول الله. من این کار را کردم به خاطر محبتی که نسبت به تو داشتم. یا رسول الله، من جان خود را فدای تو میکنم. آرزوی تو را من برآورده میگردانم. پس وقت آرزوی تو این است که تو روز نهم و دهم محرم روزه میگرفتی، اگر زنده میبودی که زندگی بقا نکرد و محبوب ما رسول الله صلی الله علیه و سلم از این دنیای فانی رحلت فرمودن و از این دنیای بی وفا رفتن به طرف رفیق اعلا و از این دنیای بی وفا در آغوش گرم پروردگار عالم رفتن که این دنیا به کس پاینده می بود، محمد تا قیامت زنده می بود. پس به رسول الله صلی الله علیه و سلم دنیا تمام شد. 1400 نزدیک به 1430 چند سال می شود، 43 سال از هجرت می شود، 1443 سال. اما این که در مدینه پیامبر صلی الله علیه و سلم داخل شد نزدیک به 453 سال می شود از وفات رسول الله صلی الله علیه و سلم. از وفات رسول الله صلی الله علیه و سلم که دنیا با پیامبر محبوب ما بقا نکرد و من تو هم نمی‌دونم. بنابراین رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود حضرت عبدالله ابن عباس را کسی پرسان کرد، حکم ابن اعرج است، میگه من از حضرت عبدالله ابن عباس پرسان کردم که ای بزرگوار درباره روز عاشورا به من چیز خبر بده. به من گفت که تو وقت هلال را دیدی، هلال محرم را، اذا رأیت هلال المحرم، وقتی تو دیدی مهتاب ماه محرم را فعدد، شمار بکن روزها را، شمار بکن. وقتی که روز نهم رسید پس روزه بگیر و دهم را هم روزه بگیر. من میگه از حضرت عبدالله ابن عباس پرسان کردم هکذا کان رسول الله صلی الله علیه و سلم یصوم، آیا این گونه پیامبر صلی الله علیه و سلم در محرم روزه میگرفت؟
حضرت عبدالله ابن عباس فرمود بله این گونه رسول الله صلی الله علیه و سلم روزه میگرفت، روز نهم و روز دهم. حضرت علامه شانرشای کشمیری رحمت الله علیه میفرماید کسی که روز نهم و دهم را روزه میگیره سنت را به جا کرده، روز دهم را به تنهایی روزه میگیره باز هم سنت را به جا کرده، دهم و یازدهم را روزه میگیره باز هم سنت را به جا کرده، نهم و دهم و یازدهم را روزه میگیره باز هم سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم را به جا کرده. هرچی بیشتر شود ثوابش بیشتر است، هرچی تو جوان مردی نشان بدی همون اندازه الله و رسول را راضی میگردونه. پس عزیز من، اگر در این 2 روز که تو تکلیف میشی در روزه گرفتن نهم دهم محرم، این را بدانی که الله را هم راضی میکنی، رسول عادت بکنین که این 2 روز را روزه بگیرن. چرا رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود کسی که دهه محرم را روزه میگیرد 1 سال گناهش را الله چه میکنه؟ معاف میکنه. 1 سال گناهش را معاف میکنه. عزیز من، این نعمت خیلی بزرگی است. ما خیلی خطا و گناه داریم. بیایید خیر اگر تکلیف شدیم، زحمت شدیم، 2 روز دیگه هم روزه میگیریم به خاطر که الله را راضی بگردانیم.